یک روز مانده به پایان آتش‌بس، آیا این مذاکرات به نتیجه میرسن یا جنگ دوباره از سر گرفته خواهد شد؟ معنی حرف قالیباف وقتی که میگه ما از لحاظ توان نظامی برتری نداریم نسبت به این دولت‌ها چیست؟ پیشرفت مسیح علی نژاد در ورزش پارکور به کجا رسید؟ 100 روز از کشتار دیماه گذشت. پهلوی هزینه ها رو چگونه تقسیم کرد؟ ماجرای گفتگوی دو ولیعهد وقت سوئد و ایران، یعنی همون گوستاف و رضا، برای تعیین سرنوشت دو ملت در جشن‌های 2500 سال در سال 1971 چیه؟ ماجرای رقابت تنگاتنگ خاندان پهلوی با خاندان امام حسین و امام علی چیست؟ و این برنامه رو برای پاسخ به این سوال حتما تا آخر ببینید. پهلوی چه عکس‌العملی به تظاهر کنندگانی که در استقبال از او شعار مرگ بر فاسد ملا چپی مجاهد دادند نشان داد؟ آیا ابراز احساسات هواداران پهلوی برای او به فاز تازه‌ای رسیده؟ اسم این فاز تازه چیست؟ ماجرای حملات بیوقفه جمهوری اسلامی به اماکن اسکان نیروها و احزاب کرد در اقلیم کردستان چیست و چه سیاستی رو دنبال میکنه؟ و در پایان افشای رازهای مرتبط با 47 سال مبارزه بیوقفه رضا پهلوی در خارج از کشور در این برنامه ولتاژ با مستنداتش که نشون میده او در این 47 سال چه میکرده. شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ سعی میکنم به این سوالات و بسیاری از زیرخاکیایی که براتون آوردم پاسخ بدم. برای دوستانی که اولین بار به این کانال میان لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید. دوستان دیگه با گذاشتن کامنت و لایک کمک میکنید که یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری معرفی بکنه. در این حال برای دوستانی که میخوان کمک بکنن به پخش ماهواره این برنامه، میخوام که دکمه جوین رو بزنن. از طریق پیپال هم میتونن کمک هاشون رو برای این امر پرداخت بکنن. پیشا پیش از همه شمایی که کامنت میذارین، اظهار لطف میکنین، تشویق میکنین، برنامه رو نگاه میکنین، با دوستانتون به اشتراک میذارین و در عین حال نقد میکنین، پیشنهاد میدین، قدردانم. کامنت هایی که میذارین گاهی اوقات اشک منو در میاره از این که میبینم این همه محبت دارید و قدردانش هستم. و ما برگردیم به اوضاع ایران. نشستی که قرار برگزار بشه، صحبت ضد و نقیضی سرش هست که آیا این مذاکرات دور دومی خواهد داشت یا نه در پاکستان، اما به هر شکل بحث بر سر اینه که آیا این آتش‌بس تمدید میشه یا اینکه پس از این آتش‌بس ما مجدداً شاهد حملات ارتش آمریکا و اسرائیل به ایران خواهیم بود. جمهوری اسلامی تا این لحظه وجود مذاکرات مجدد رو انکار کرده. تا الان که من خدمتون هستم در مورد دور بعدی برای مذاکرات ما برنامه‌ای نداریم. ترامپ هم گفت که اگر این بار اینا توافق نکنن تمام کشور رو منفجر میکنه. مردم توی ایران بار دیگه تو اضطراب فرو رفتن که بالاخره از چهارشنبه تکلیف جنگ چه خواهد شد. دوباره باید از خانه و کاشانه‌شون برن یا میتونن این زندگی عادی و بسیار سخت و با این همه گرونی، با این همه بیکاری، با این همه خرابی، با این همه کشته ادامه بدن. در این بحث‌های مربوط به تنگه هرمز شاهد این بودیم که جمهوری اسلامی خیلی با اقتدار وارد شد و عملاً کنترل تنگه هرمز رو بار دیگه بهش تاکید کرد و اینکه میتونه هنوز در بستن اون تنگه اصرار بورزه و به این ترتیب بحران بسیار شدیدی و به لحاظ اقتصادی به کشورهای منطقه و همینطور به جهان تحمیل بکنه و این اون کارت برنده است که جمهوری اسلامی در دست داره و باعث میشه که بسیاری از مردم در جهان هم مقابل این جنگ بایستن، برای اینکه هر روزه دارن بارش رو حس میکنن تو گرونتر شدن بنزین، تو گرونتر شدن تمام تولیدات نفتی و از طرف دیگه به این ترتیب به دلیل گرون شدن حمل و نقل تاثیرش روی مواد غذایی و خوراکی و غیره. جایی که 47 سال بعد از جمهوری اسلامی هم همینجوری داشتن می آمدن کشتی‌ها و میرفتن و هیچ اتفاقی نیفتاده بود، تبدیل شد به یک آس در دست جمهوری اسلامی. تمام این وضعیت جمهوری اسلامی رو در مقام
طرف مذاکره قدرتمندتری گذاشته نسبت به قبل از جنگ. این واقعیتی است که قبل از جنگ تهدید جنگ یک تهدید نگران کننده بود. امروز جمهوری اسلامی بخش‌هایش به شدت اتفاقا از جنگ دفاع میکنن، دارن میبینن که چقدر موفق شدن جنبش‌های اجتماعی رو به عقب برونن، چقدر در سرکوب دستشون باز شده، خیابون‌ها رو از آن خودشون کردن، در سطح جهانی تونستن طرفداران بسیاری پیدا بکنن. موفق شده هم مسلمانان این کشورها رو بسیج بکنه به نفع خودش و هم افکار عمومی و تحت عنوان مقابله با سیاست‌های ترامپ بکشونه به خیابون‌ها، جایی که پرچم‌های زیادی از جمهوری اسلامی این روزها در خیابان‌های اروپا، چیزی که سالها جرأت نداشتند، امروز با پررویی و وقاحت میان زیرش و رژه میرن توی این خیابون‌ها. این نشون میده که جمهوری اسلامی در جای قوی تری توی این مذاکرات خودش رو حس میکنه و آمریکا هم با توجه به اینکه استراتژی معینی نداشت و فکر میکرد 4 روزه میره میزنه میاد، بعد از 40 روز هنوز مجبور بشینه و مذاکره بکنه و تصمیم بگیره که بعداً چه سیاستی رو پیش ببره. سیاستی که در داخل کشور خودش هم با جنبش نوکینگ و با جنبش‌های صلحی که این روزها شکل گرفت عملاً مخالف این سیاست امروز ترامپ هست. اینها واقعیاتی است که تلخه، لازمه که ولی ما بشناسیمش و بر اساس اون سیاست آتیمون رو تعیین بکنیم. اما چرا میگم توی جمهوری اسلامی هم همین بحثا سر جنگ هستش؟ اگه نگاه کنین هواداران جلیلی چند روز پیش یک توییتی زدن توی توییتر که چرا ما هیچی از رهبر نمیشنویم، چرا هیچ صدا و تصویری ازش نداریم و اگه مذاکره کار در واقع دستور رهبر هست ما بهش اطاعت میکنیم، اگه نیست بگید آیا کار یه کودتاچیه. و منظورشون از کودتاچی قالیباف بود. در میادین شهرها هم شروع کردن دارن بخشی اعتراض میکنن، موافق مذاکره نیستن. قالیباف رئیس هیئت مذاکره کننده است، دفاع میکنه از این مذاکرات، توجیهات خودش رو داره. این همون کسیه که قبلا میگفت ما تحت رهبری امام یعنی خامنه ای با آمریکا نمیشینیم، مذاکره نمیکنیم چون اینا قاتل سردار سلیمانی هستن. حالا نه تنها قاتل سردار سلیمانی رو باهاش دارن میشینن بلکه قاتل همون خامنه ای هم هست. یعنی و خیلی از دار و دسته اینا در واقع اینا دارن یک کاری رو میکنن که قبلا نمیکردن. چرا این کار رو میکنن؟ به نظر من واقعیتی پشت موضوع هستش که قالیباف در مصاحبه‌ای که مجبور میشه انجام بده در رابطه با مذاکرات اونجا بهش اشاره میکنه. این به معنی این نیست که ما در قدرت نظامی از آمریکا قوی تریم. خب که 2 تا 4 تاست. معلومه آمریکایی‌ها پولش از ما بیشتر، تجهیزاتش از ما بیشتر، امکاناتش از ما بیشتر. میگه این درست نیست که بیاین بگین ما دشمن رو نابود کردیم و غیره. همچین اتفاقی نیفتاده. ضرباتی زدیم ولی از این خبرها هم نیست. در واقع داره میگه که جنگ به لحاظ اگر فرسایشی بشه ما امکانات و تجهیزات نظامیمون و امکانات تولیدمون کفاف نمیده برای مقابله با ارتش آمریکا و اسرائیل. برای همین امروز که هنوز موشک‌هایی داریم که میتونیم تهدیدشون بکنیم، هنوز میتونیم اگر نه روزی 100 تا 200 تا ولی با روزی 4 تا یا 6 تا هدفمند هنوز میتونیم جنگ رو توش باقی بمونیم و میدونیم که برای جمهوری اسلامی هر روز تداوم جنگی که جمهوری اسلامی سرنگون نشده پیروزی است. این اتفاقیه که داره میفته و قالیباف جنایی که داره میبینه که سرنگونی جمهوری اسلامی فرا خواهد رسید اگر نره پای میز مذاکره، حتی این سرنگونی به قیمت نابود شدن ایران ها، آن چیزی که عده‌ای هم دنبالش بودن، حالا بهش میپردازیم بعداً. این صحبت‌های قالیباف در واقع توضیح میده داره برای یه عده که ببینید ما هم دلمون نمیخواست بریم بشینیم پای میز مذاکره، ولی الان جهان عملا کاری از دستش، این دیوانه هم داره حمله میکنه، اسرائیل هم داره میزنه. ما اگه نریم الان پای میز مذاکره، این فکر نکنین الان انقدر با قدرتمند وایسادیم، این تداوم نخواهد داشت. اونا از ما قوی ترن. اینم ببینید امروز روز مذاکره است. اتفاقا جنگ طلبای داخلی در واقع دارن کارشون رو میکنن، خیابونا رو اشغال کردن، دارن دائم
دستگیری ها، ایست بازرسی، اعدام و همه اینها رو دارن پشت صحنه و روی صحنه پیش میبرن، کسی هم جلودارشون نیست. تو همین اوضاع شروع کرده در واقع به استفاده از زنان و آوردن بحث زنان، آزادی زنان، حضور زنان و دارم خود اینو با هم ببینیم. جیپش هم صورتیه، میبینین اینا بخشی از این گشتای روز و شب اینا در خیابونهای ایران و اینجا هم صحنه دیگه است. طولانیه، صف خیلی طولانیه. فقط خواستم گوشه هاییشو ببینید، خیابون هایی که میلیتاریزه شده. جمهوری اسلامی فهمیده خیابونا رو نباید خالی بکنه. در تداوم سیاست جنگی خیابون‌هایی که در اختیار قدرت دولتی داره دائم فضای رعب و وحشت ایجاد میکنه و در عین حال در یک سری برنامه‌های لطیف‌تر و نشون دادن اینکه همه میتونن بیان و چنین تصاویری رو ارائه میدن که یعنی جمهوری اسلامی الان خود ایرانه و همه این مردم پشت ایران ایستادن و ارق ملی مردم رو یا احساسات ملی مردم رو تحریک بکنن، کاری که همه دارن میکنن. این ارق ملی مثل اینکه متاع خوبیه برای فروش و این وضعیتیه که میبینیم که سلطنت طلبها از این ور به یک شیوه و جنگ طلبهای داخلی به یک شیوه دیگه. ولی این میلیتاریزه شدن رو باید جور دیگه ای هم ببینیم. داره پاسخ معینی میده با این انبوه زنانی که میاره، به جنبش زن زندگی آزادی داره جواب میده، داره تو دهنی میزنه به این همه آدم هایی که اومدن تو خیابون ایران رو به معنایی به لحاظ فرهنگی متحول کردن. این تصویر برای یک غربی که نشسته و یهو توجه جلب میشه، زنای چادری با اسلحه اینو چریکن، بعد تازه روی یه دونه جیپ صورتی، چه ترکیب جذابی، چه پارادوکس زیبایی. اینا تبلیغات جمهوری اسلامی بوده که توی اون کارتونای لگوشون بسیار فراگیر شد و جهانی شد و بحث برانگیز شد، تا تبلیغات دیگه‌ای که میکنن و در سطح بین‌المللی دارن پخشش میکنن. همه از اتاق فکر مرتجعین جمهوری اسلامی میاد بیرون و نتیجهش این چیزی که میشه تو خیابونای ایران و در فضای مجازی ما میبینیم. در چنین اوضاعی البته برگردیم اگر به وضعیت خود مردم، باید بگیم که ما با تشدید تناقض‌ها، تضادهای فکری توی جامعه روبرو هستیم. در این حال التهاب، ترس، بیکاری، خستگی مردم از این وضعیت، ترسشون از جمهوری اسلامی زخم خورده‌ای که بعداً با اینها چه خواهد کرد، بیکاری کارگران زیادی که صنایعی که توش کار میکردن از بین رفته و از بین رفتن کسب و کارهای اینترنتی و همه این چیزا. در این حال اما مردم دارن تلاش میکنن که برگردن به زندگی. آثار مقاومت رو دوباره تو جامعه داریم میبینیم. وقتی نگاه میکردی به این صحنه میدی چقدر آدمای زیادی هنوز زنها و دخترای زیادی بی‌حجاب دارن تو خیابون ظاهر میشن و هنوز دارن دستاوردهای زن زندگی آزادی رو به این ترتیب پاس میدارن. و بعد ببینید که کسانی که این همه از جنگ دفاع میکردن، این همه فواید برای جمهوری اسلامی به بار آورد این جنگ، امروز راجع به جنگ چی میگن؟ البته فقط سیاستمدارای فرقه پهلوی که اومده بودن و از جنگ دفاع میکنن نقطه زنی البته دوست داشتن خیلی نقطه زنی بشه و خب البته این سلاح‌های جنگی جدید و این موشک‌ها و اینا، چون یکم خودش ابعادش کیلوگرم بمبی که داره و اینا جوریه که زیاد نقطه زنی سوزنی نمیتونن بکنن، بعضی وقتا خب کنارش هم یه عده میمیرن دیگه.
این عده یکیشون مسیح علی نژاد بود، میاد توی برنامه میدان در صدای آمریکا و اونجا میگه که من هیچ وقت جنگ رو تقدیس نکردم. تازه ادامه میده خیلی با احساس، فشاری که برای تک تک ما وارد کردن، رنجی که برای ما وارد کردن، حتی به ما اجازه ندادن برای بچهای میناب گریه کنیم. مسیح علی نژاد همون کسی است که در برنامه‌ای که من گذاشتم تو بولتاژ به زبان انگلیسی گفتن که آخه این بچهای مینابو که زدن شما چی میگی؟ گفت میدونید چیه؟ این مادران به من میگن که حداقل اگه با بمب کشته میشن بابت جسدشون نباید پول بدیم، اگه جمهوری اسلامی میکش باید بابت جسدشون پول میدادیم. But I ask you to talk to every single mother whose children got killed. You know what they say to me? They say that if the regime kill us, they force us to pay money to get the dead body back from the regime. But if we get killed by the bomb, then at least nobody asks us for money. شما همینایی نبودین که اینا رو میگفتین؟ وقت نکردین عزاداری کنین؟ اون موقع که به جاش نمیرفتی مصاحبه میشستی عزاداری میکردی، چنین دروغی رو تبلیغ نمیکردی و انقدر تحقیر نمیکردی اون خانواده ها رو که خوشحالن بچه هاشون مردن چون نباید پول بدن، یعنی با بمب مردن. البته بچه هاشون بالاخره میمردن، مثل کسای دیگه‌ای که از طیف شما نوشتن اینا اگه با بمب کشته نمیشدن فردای روز ممکن بود توسط خود جمهوری اسلامی کشته شن. جون آدم ها برای شما همینه دیگه. بعد شیرجهشو چجوری توضیح میده؟ میگه که من تحت تأثیر قرار گرفتم چون اولین پستی که راجع به این 1000 پاره شدن اپوزیسیون، چرا ما تحت تاثیر قرار نگرفتیم خانم علی نژاد؟ چرا خیلی دیگه تحت تاثیر قرار نگرفتن؟ شما سلبریتی هایی که از این ور یه ذره فالوورتون میریزه هول میشین، یه ذره فالوور بهتون فشار میاره، 4 تا خودتونم میگین، 4 تا کامنت فوش میخورین، عقب نشینی میکنین از مواضعتون. خب نگین، اگه فقط میخواین محبوب باشین اول بشین ببینین اکثریت فضای مجازی چی میگه، بعد شما برین اونو بگین. مسیح علی نژاد همون کسی است که به قول خودش با افتخار میگه که در کنفرانس هالیفکس ویدیوی من وجود داره، وقتی که اونجا خب به هر حال سران نظامی کشورهای مختلف هستن، با صراحت میگم حمله هدفمند به دفتر علی خامنه‌ای و از بین بردن تروریست ها و حتی تکرار هم میکنم که سران سپاه و علی خامنه‌ای اگر کشته بشن به معنی عزاداری برای مردم داخل ایران نیست. و بعدن البته مسیح فقط به خامنه‌ای راضی نشد و گفت باید نقطه زنی کنن و باید بزنن و کم کم شد جمهوری اسلامی رو بندازن و همون حرفایی که میدونیم دیگران هم میزدند، یعنی به اون کسی که این بهش میگه راست افراطی، یعنی سلطنت طلبها، البته میترسه بگه جناح سلطنت یا پادشاهی خواه یا هوادارهای رضا پهلوی، این دفعه اسمشون هست راست افراطی و البته میگه باشون هم فاصله داره. تازه میگه رهبر نمیتونیم الان بگیم، مگه نگفتی رهبری داره؟ مصاحبت هست با فرداد فرزاد. به نظر میرسه که شما دیفکتو پذیرفتید که الان شاهزاده رضا پهلوی رهبری این انقلاب رو اگر اسمش رو بذاریم منو بازجویی نکنید، من امتداد صدای این مردم. یه واقعیت رو زمین وجود داره دیگه، در بین اون اعتراف که ارائه بودن اسمی رو که مردم در خیابان‌ها فریاد زدن اسم شاهزاده رضا پهلوی بوده. خب من چیکار کنم الان؟ من دارم همین رو تکرار میکنم دیگه، چیکار باید بکنم؟ من تسلیم صدای مردمی هستم که هر کسی رو صدا کردن، گفتم آقای پهلوی رو صدا کردن و التماس کردی که به من فوش ندین، انقدر منو تحقیر نکنین و تحقیر ادامه پیدا کرد و فحاشی ادامه پیدا کرد. امروز اومدی وقتی میبینی اونا دارن ریزش میکنن دیگه بی‌آبرو شدن در این دفاعشون از جنگ و روش‌ها و رفتارهایی که داشتن، بعد اومدی من هوادار هیچ کسی، هرگز آدم خیلی آزاده‌ای هستم با هیچ کسی که من همه رو میخوام متحد کنم. مسیح چی میگی؟ من رفتم گشتم ببینم اسم ملق زدن رو چی میگن، دیدم ژیمناستیک میشه استفاده کرد، ولی ژیمناستیک چون خیلی نرمه حرکاتش با کارهای تو نمیخوره، تو خیلی تندی. فکر کردم به این کارهای تو و به این تغییرهای موضوعی تو میشه بیشتر به پارکور شبیه کرد، میری میپیچی میبری میپری یهو میپری پایین سینه خیز میری تو هوا اینجوری میری و شیرجه میزنی، همه کار. شما اینین، بعد میاین تحت عنوان اینکه دفاع از جنگ بکنین مثال میزنه
کوزوو و گامبیا. در گامبیا و کوزوو اصلا مردم نمیدونن گامبیا کجاست، یه دروغی به خورد مردم میدی. من مجبور شدم برم نگاه کنم. در گامبیا دوستان عزیز یه بحران سیاسی شکل میگیره در سال 2017. یعنی رئیس جمهوری که سر کار بوده پس از یک انتخابات شکست میخوره، حاضر نمیشه بره کنار. اولا میپذیره شکست خورده، بعد حرفشو عوض میکنه. یک بحران سیاسی و یک بنبست سیاسی تو اون کشور ایجاد میشه. رأیگیری شده، اعلام شده و برنده شده، این پذیرفته ولی نمیره کنار. خود آفریقایی ها یعنی اکوواس، نهاد اقتصادی آفریقا، تصمیم میگیرن که فشار بیارن و این بحران سیاسی رو حل بکنن. از سنگال نیروهای ارتشی وارد میشن و تهدید نظامی میشه. جنگی به اون معنی اساسا رخ نمیده. تازه با تایید شورای امنیت سازمان ملل بوده. همینجوری میگه گامبیا دخالت نظامی شده. گامبیا یک روز هم اونجا بمب نریختن رو سر کسی که هیچ ربطی به تصمیم ترامپ برای حمله یا توضیحات و افاضات آقای نتانیاهو در حمله نداره. تموم شده رفت. و اینو من نمیگم، خیلی از حقوقدانای بین‌المللی اینو میگن. فرق میکنه خوشتون بیاد یا نیاد. بنده هم از کشته شدن خامنه‌ای خوشحال شدم. خیلی از کسایی که مدعی چپ هستن اینو نمیفهمن. من خوشحال شدم، ولی من انتخاب نکردم برن اونا خامنه‌ای رو بزنن. اگه انتخاب من بود من ترجیح میدادم که خامنه‌ای محاکمه بشه و من مطمئن بودم که این جنبش میتونه به سرنگونی این رژیم منتهی بشه اگر درست سازماندهی بشه، اگر بتونه طبقه کارگر با خودش همراه داشته باشه. همه اینا. بعد شماها نبودین که اومدین گفتین جنگ بشه، بعد گفتین نقطه زنی خوبه، بعد همه چی رو کنار گذاشتین، حالا با گامبیا مقایسه میکنین. اینه مشکل. همینجوری میایین مثال میزنین و تایید میکنین این جنگو. چرا این مسئله؟ شما میتونین بگین مثل من، بگین که اساسا ما فکر میکنیم اینجای قوانین بین‌المللی اشکال داره باید اصلاح بشه، اینجا به نفع ما نیست و ولی وقتی شما این جنگ رو دفاع میکنین، فردایی که دولت شما هم بیاد سر کار هر کی باشه، حق میدین که فرضاً عربستان خوشش نیاد و بزنه بگه من احتمال میدادم اینا بمب اتم میسازن و احتمال میدادم که فلان کنن. بعد در تمام دوره‌ای که اینا هم دارن بمب اتم میسازن کنترلی نمیکنن، چون منتظرن روز موعود بمباران کنن. 40 سال مماشات میکنن، یهو بمباران میخوان بکنن. مسیح علی نژاد بهتر از هر کسی میدونه که مردم امروز گوش نمیدن ببینن مسیح و امثالهم چی میگن. همونطور که حتی به حرف رضا پهلوی هم گوش نمیدن. مردم امروز به شدت اتفاقا پس از جنگ، پس از این حملات نظامی بیشتر پی بردن که مبارزینی که کنار خودشون دارن اون زندگی رو تجربه میکنن، اون درد رو تجربه میکنن، اون کسایی هستن که میتونن و حق رهبری اونها رو دارن. برای همینه که من اتفاقا معتقدم بعد از این حملات نظامی و درد مشترکی که اون مردم با هم کشیدن، بیش از قبل مسئله حضور در اون فضا، تجربه مشترک رنج رو به عنوان یک خصوصیت رهبری برجسته میکنه. چرا؟ 100 روز از کشتار دیماه داره میگذره. پهلوی پیام میده، در اون میگه میلیون ها ایرانی با آگاهی نسبت به اینکه چه بهای سنگینی ممکن است بپردازند به خیابان ها آمدن. بیش از 40,000 قهرمان این بها را برای سربلندی، آزادی و رهایی ایران با فدا کردن جان خود پرداختند. ببینید یه رهبری بدون اینکه یک روز رو فراخوان بده و منتظر بشه جمع‌بندی بکنه و تکرار بکنه یا متوقف بکنه، 2 روز رو برای 8 شب در خیابون‌های شهر فراخوان میده و در فراخوانش ببینیم چی میگه. همین همه امروز چهارشنبه حضور شما در سرتاسر ایران بی‌نظیر بود و این یه نوع اعلام آمادگی است برای برنامه فردا شب. البته گزارشاتی به ما رسیده که رژیم سخت ترسیده و تلاش دارد تا باری دیگر اینترنت را قطع بکند. البته بدانید که ارتباط ما قطع نخواهد شد، چه از طریق صدها هزار دستگاه استارلینک که در ایران هست. دقت میکنی؟ همین که الان داره میگه که مردم میدونستن چی میشه، ببینید داره از طریق رسانه ایران اینترنشنال و من و تو و اون موقع هر چیزی که بود داشتن پیام اینو منتشر میکردن و این آدم به عنوان رهبر انقلابشون آمده چی داره به مردم میگه.
مردمی که دارن چشم این تلویزیون ها خط میگیرن که ببینن چه بکنن، نه رهبری محلی دارن به اون شکل و نه رسانه‌ای دارن. نتیجه میشه تمرکز گفتمانسازی روی این رسانه ها است و یا از طریق شبکه ایران اینترنشنال و من و تو. اما اگر این رژیم اشتباه رو بکند که اینترنت را قطع بکند و رژیم این اشتباه را کرد و اینترنت را قطع کرد، این خودش فراخوان دیگری است برای ادامه حضور و تسخیر خیابان‌ها. این خودش فراخوان دیگری است. یعنی اگه رژیم قطع کرد، فراخوان خود به خود داده شده که شما بیاین خیابونا رو تسخیر کنید. دیگه منم نگفتم، شما بکنید اتومات. از این طریق بیخ دیگری را به تابوت رژیم خواهید کوبید. ببینید دستگاه سرکوبی که میتونه به گفته خود اینا میگفتن 36500، حالا شده 40000، دیگه نمیتونیم بگیم که 3500 جان فاصله این دو عدده. شما حتی وقتی زیاده میگید معلوم میشه که جانها براتون مهم نیست و اینا عدده. همونطور که وقتی مستند عددی رو دارید کم بگویید. اینه که خب ایشون میگه 40000 تا جان اومدن تو خیابون و اینا میدونستن چی میشه. اینا بهشون گفتن دستگاه سرکوب فرو ریخته، بهشون گفتن کمک در راهه، بهشون گفتن که کمک در راهه و بهشون حتی گفتن هموطنان ناراضی ما هستن که به نوعی به اصطلاح تحت کمک خارجی دارن فعالیت میکنن. راجب فراخوان پهلوی در تلویزیون ایران اینترنشنال مصاحبه کرد و گفت در خود خیابون ها هستن نیروهای اسرائیلی. خب یه همچین فضایی رو ایجاد کردن. اولا به این معنی که اینا واقعا آخرین نبرد پهلوی برمیگرده، اینم شعارشون بود دیگه. و اینکه در یک توهمی رو فروختن از کمک که برخی رو متوهم کردن و نوعی که فراخوان دادن و جمهوری اسلامی بلافاصله با قطع اینترنت در همون شب موفق شد که تو تاریکی این کار بکنه و اینها با وجود این که 18 میدونستن که چه اتفاقی افتاده اطلاع داشتن، پخش نکردن این اخبار رو در رسانه هاشون، من جمله رسانه ایران اینترنشنال من و تو، تا مردم مطلع نشن و روز 19 دی نیز خیابان ها پر شود به فراخوان ایشون. مهم نیست دیروز چی شده. مردمی که از هم اطلاع نداشتن، اینترنت نداشتن، اخبار رو نمیدونستن و در تنها تلویزیون های ماهواره ایشون هم این خبرها منتشر نشد. حالا توی بعد از این بمباران و جنگ و بیش از 40 روز جنگ و این همه اعدام و دستگیری و کشتار و این همه پیشروی جمهوری اسلامی در خیابون‌های شهرها و علیه مردم، ببینید علی حسین قاضی‌زاده در همین مدتا خبرنگاره، میدونین من اینا رو دائم ممکنه در برنامه‌های من اینا رو ببینین. اینا رو دوستان عزیز نباید از خاطره ها پاک کرد. اینها نقششون در اون جایی که ما امروز ایستاده این بسیار پررنگه. پرداختن به اینها وظیفه ماست که نشون بدیم به جامعه، بدونیم که با چه هیولاهایی روبرو هستیم. ببینید امروز چی میگه. وقتی که آقای قذافی ابزار تهدید غرب رو از دست داد، وقتی شروع کرد به کشتار مردمش، اومدن بالا سرش رو نابودش کردن. حکومتی که برنامه هسته‌ای و موشکی و نیابتی رو بده دیگه ابزار تهدید غرب رو نداره. این حکومت نمیتونه 18 و 19 را بندازه، چون اگر بعد از دادن اینها 18 و 19 را انداخت، دیگه ساقط کردنش 1 ماه آماده سازی و 40 روز جنگ نمیخواد. از همونجا بلند میشن تو 24 ساعت میان بالا سرت. در این گفتار در واقع میگه که 1 ماه آمادگی و 40 روز جنگ برای ساقط کردن جمهوری اسلامی بود. دقت کردین که هنوز اینا این توهمو دارن. یارو هی میگه من نفت میخوام، هی میگه من کنترل تنگه میخوام، هی میگه من اینو میخوام اونو. خب اینا میگن برای ساقط کردن جمهوری اسلامی. بارها نشسته باش مذاکره کرده، همین الانش در صدد مذاکره است در بالاترین سطح، بعد اینا میگن میخواد سرنگون کنه. خب در عین حال ببینید چه قولی داره میده دوستان عزیز. در 100مین روز کشتار 18 و 19 دی ماه داره میگه دفعه بعد، یعنی تصویر اینها هم باور دارن میکنن که قرار جمهوری اسلامی بمونه و با اینا هم مذاکره کنه. در این حالت اگر 18 و 19 دی بشه، دیگه اینها همینجوری میان و
به موقعش میزنن یه روزه، در صورتی که تنگه هرمز رو از دست بده. خب این و اتمی و موشکیشو از دست بده. چرا باید از دست بده؟ فعلا که دست بالا رو داره. بعد چیزی که شما دارین میگین، دارین دوباره جمهوری اسلامی رو به مردم دروغ میگین در رابطه با قدرت سرکوبش. دارین دعوت میکنین که اگه دوباره تکرار شد، این دفعه خیالتون راحت باشه، ترامپ یه روزه میاد، وای نمیسته 54 روز بعد بیاد. این دفعه همون موقع میاد، همون که شما رفتین تو خون 24 ساعته، ترامپ از اونجا همه کار و زندگی و مردم و به ارتش و همه چیشو ول میکنه، میاد به دفاع از شما. این مداح خبرنگار یعنی این با تمام وجودش. و اما سفرهای استانی رضا پهلوی در این هفته گذشته، رفت سوئد، رفت ایتالیا، در 2 کشور رفت حضور پیدا کرد. ولی ببینیم چجوری رفت و کی خرجشو میده، چیکار کرد اونجا، چه اتفاقاتی افتاد، چه تأثیری بر پیروزی جنبش ایران، تداوم جنگ، باز شدن تنگه هرمز داره این دیدارها و گفتگوها. افرادی که ایشون باشون گفتگو میکنه چقدر در صحنه جهانی واقعا نقش بازی میکنن. بریم از سفر سوئد شروع بکنیم. رضا پهلوی از پاریس، همونجا که رفته نشسته، دارن همینجور چپ و راست میان دیدنش. نه چپ و راست، نه از در چپ و راست، آدمایی که ادعا میکنن چپن، نمیدونم مجاهد بودن، روشن فکر بودن، ولی همشون فهمیدن که تنها راه حل رضا پهلوی. میرن در این قصرگونه‌اش که از پدر بهشون رسیده، از پول مردم ایران خریداری شده، میرن پاریس. اینشون اونجا اقامت گزیده بودن تا شرفیاب بشن آدما. از پاریس که میخواست بیاد سوئد، یه جت اختصاصی براش کرایه کردن که امیرحسین و سعید و اینا هم بشینن کنارش و از اونجا پرواز کنن بیان سوئد. این تصویر این جت است. البته برای من سوال پیش اومد کی خرجشو میده؟ با این قیمت بنزین بعد از جنگ، اجاره یه هواپیما و رفتش، مگه کی هستین؟ شما اپوزیسیون یه کشوری هستین که مردمش زیر جنگن، فقر، بیکاری، بعد میگه صندوق اعتصابات 5 تا این سفر را بری پول صندوق اعتصابات در اومده. به شک نمیدونیم کی خرجشو میده، هیچ کی هم سوال نمیکنه. قضا یکم بتونی راجع به این منبع درآمد و خرجای رضا پهلوی، چون گرند هتل هم رفته بود، میگن خیلی گرند هتل خیلی خرجش زیاده، همه اینا هم اونجا بودن، سعید و معید و اینا خیلی آدم زیادی اونجا بودن. به شک روشن بشه بد نیست. اما ببینیم که در سوئد به طور واقعی به لحاظ سیاسی چه گذشت. اول اینکه خب اومدن اعلام کردن که رضا پهلوی در سوئد سخنرانی داره و تیترش این بود که سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی در پارلمان سوئد. اما لوکیشنه رو اینا هی میگفتن مجلس و اینا، تا اینکه ایران اینترنشنال اینو لو داد. ببینین اینجا رو. بله، همکارم مهران عباسیان از پارلمان سوئد. بله، میگه پارلمان سوئد حضور پرشمار ایرانیان رو دیدیم در مقابل پارلمان سوئد که در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی شعار میدادن. یک جنبندی به ما بده از سخنرانی امروز شاهزاده و همینطور جلسه پرسش و پاسخ. در هر جمله 6 بار میگن بله فریبا، شما صحبت‌های کامل شاهزاده رو دیدید. امروز حدود 200 نفر در سالن بودن. 200 نفر مهران عباسی پارلمان سوئد از احزاب مختلف. اینجا مهران عباسی دوربین رو میچرخونن اینجا. تعمیر راست اینجا بود. اینا بهش میگه 200. بذارین با هم بشمونیم. 71. من آنچه که میبینم 71 نفرن، دو طرف هم دیواره، نمیتونن بگن این سالن خیلی پهنه رو تایی راهروه، یه تیکشو دادن به اینا و نشستن. خب به اینا میگه 200 نفر، بشمرید خودتون. این صف جلو هم غیر این نیستن، 3 تا سوئدیان نشستن، اونا رو من اضافه کردم. خب حالا در اینجا پارلمان نیست دوستان عزیز. اون روز دوشنبه که ایشون سخنرانی داشت، اصلا پارلمان سوئد تعطیل بود. خیلی از دانشگاهیان و روشنفکران سوئد اعتراض کرده بودن به این دعوت. بعد دولت سوئد گفته بود بابا من دعوت نکردم، 3 تا نماینده دعوت که اینجا هر کسی میتونه، نماینده ها میتونن مهمان دعوت بکنن، سیاستمدار دعوت کنن، جلسه بذارن، از این اتاقای ساختمون هم استفاده بکنن. و همین اتفاق هم افتاد. فقط نمیدونم چرا یه اتاق بهشون نداده بودن. من نقشه ساختمون سوئد
سوئد رو نمیدونم، ولی واقعا بد بود، چون خود پارلمان سوئد این شکلیه، ببینید این. ولی اینجا اونجا نیست خب، و در مقابل پارلمان صحبت نکرده. البته برای اینا فرق نداره، هر چی بگی اینا میگن. البته کسای دیگه بودن در مقابل این پارلمان صحبت کردن از اکتیویستای ایرانی. اینا هم مسئله نیست دوستان عزیز. من بارها گفتم فکر نکنید این دیدارها مهم است چون شما در رسانه‌ها مطرح میشوید، چون جهان فکر میکنه کسی هستید، ولی اینو در مورد بقیه هم فکر میکنه. مسیح النژاد هم میره، نمیدونم قبلا شیرین عبادی رفته، شادی سعد رفته، خیلی های دیگه رفتن که ممکنه من اسامیشون یادم نباشه، ولی این امر غیر عادی نیست. نکردن فعلا، هنوز دعوتش نکردن. البته میدونید که یه خاصیت دومینویی هم داره. مثلا سوئد که دعوت میکنه، اون احزاب دست راستی ایتالیا فکر میکنن عقب نمونن، اونا هم دعوت میکنن. فردا میبینیم مثلا احزاب دست راستی فرانسه هم فکر میکنن عقب نمونن، دعوت میکنن. آلمان همینطور، و اینا شروع میکنن. حالا ممکنه دست راستیش هم نه، به هشت این ایرانی‌ها هم همه جا نفوذ دارن، این احزاب این کشورها رو بکشونن به اینکه یه جایی رو در مجلس در اختیارشون بذارن و رضا پهلوی بیاد بتونه بشینه، ولی باید 4 5 سیاستمدارم جور کنن که باش عکس بگیره، نمیدونم پلیس رو راضی کنن که محافظت ازش رو به عهده بگیره و همه این موضوعات. اینا خب کارهایی که قبلا شده و دیگران هم این راه ها رو رفتن، زیاد بهش اهمیت ندین. اینا هم دارن فکر میکنن که اگر حالا آمریکا ادامه داد، اگر حالا انقلاب شد، بالاخره ما که با این همه آدم میشینیم، ما با این همه با سازمان ها احزاب کرد نشستیم، این همه با حقوق بشری نشستیم، این همه با فعالین سیاسی ایرانی نشستیم، خب با اینم بشینیم. و به این معنی میخوام بگم که زیاد مرعوب این اخبار اینا عکس پایین میگیرن و دماغش سعی میکنن اینوری بگیرن اونجا دندونش دیده نشه، اینا زیاد مرعوب این سخنرانی‌ها و این کف زدن‌های هوادار خودش و جاویدشاه گفتناشون نشین. در این سخنرانی که میکنه ببینید پرچم سوئد پشتش نیست. ای داد بیداد. یه عده‌ای فکر میکردن که دولت سوئد گفته نذارین کنار این پرچم، اینا نه، اینجوری نیست. ما فهمیدیم که اون نماینده‌ای که دعوت کرده بودن، چون روز تعطیل بوده، سرایداره که اون اتاق انباری رو داشته پرچم سوئد رو میآوردن نبوده، اینا هم فاقد اتوریته بودن که بدون مجوز بتونن برن اونجا اون پرچم رو بردارن. زیاد گمان زنی‌های سیاسی پشتش نبوده، فقط روز تعطیل مجلس بوده و دسترسی به پرچم سوئد نبوده. و اما در طی سخنرانیش نکته خیلی مهم میگفتش ایشون، من دارم میخواد اونو با هم بشنویم. این ضمناً یه نکته رو بگم، به هر جا میره یه تاریخ مشترک پیدا میکنه. مثلا یه چیزی هست که ما دو ملت رو به هم خیلی پیوند میزنیم، مثلا اسرائیل این قضیه کوروش و بابل و یهودی و اینا، همه اینا واقعا خیلی مسائل مهمی بوده که باعث میشه که این دو ملت همیشه تا ابد با هم بمونن و الان هم برای سوئد یکی گیر آورده. ببینیم داستان نزدیکی دو ملت سوئد و ایران چیه. During the celebration of the 2500 years of Iran's civilization at Persepolis, Sweden was represented by then Crown Prince Carl Gustaf. His Majesty and I were sitting right next to each other and spoke of the future of our nations and people. That future, with a democratic Iran, would change the security calculus of... شنیدی؟ این در اون تاریخ 1971 که جشن 2500 ساله بوده با گوستاف، خلاصه خیلی ریشه های تاریخی داره رابطه ما با با سوئد و در اونجا گوستاف خلاصه اومده بود که ولیعهد بود ایشون. البته اون 24-5 سالش بوده، رضا پهلوی 10 سالش بوده، فیلمش هم هست توی سقف، تو همون موقع داره آبتنی میکنه با این اردکای پلاستیکی. فکر کنی یارو ولیعهد سوئده اومده ایران، بعد یه اونه بچه 10 سالش 25 سالش هم هست یارو، بعد میاد با این حرف میزنه شما آینده ملت ها شد. تو 3 سال بعد اون شاه شده تو سوئد، ولی این پهلوی هنوز منتظره. یه مقدار این تفاوت هم هست دیگه. با همین وقاحت توی کشور یارو، تو ساختمان یارو که 170 تا پلیسشو یارو پول داده قبول کردن اینو محافظت کنن، داره دروغ میگه. بعد انتظار دارن که ایشون بخواد با اینم بشینه. آخه شارلاتانیسم شما اصلا جایی نمیذاره که یه نفر اگه ببینه اینا رو بیاد حرف بزنه راجبش. طرف هنوز زنده است، دارین دروغ میگین. آخه کدوم آدم 25 ساله میاد با یه بچه 10 سالش آینده ملتشون حرف بزنه؟ نه راجب اینکه حالا چیکار میکنی، مرسه کجا میری، کلاس چندمی، اوضاع چطوره، از جنگ میترسی، نمیدونم اسبابازیات چیه، با یه بچه حرف چی میزنین؟
این دروغا رو میگه، بعد انتظار داره که خانواده سلطنتی سوئد فوری قرار شام یا نهاری باش بذارن و این و ایرج مصداقی و سعید قاسمی نژاد و اون خانساری و ببرن. البته بقیه‌شون هم بودن، امیرحسین جون و اینا، همه رو ببرن بهشون ضیافت شام بدن. برای همینه که دوستان عزیز تصویری که میسازن، ببینید خبرنگار اینترنشنال در سوالش از خانساری بهش دقیقاً اینو میگه، یعنی به بیننده و مخاطب خودش در ایران تزریق میکنه که این آدم خیلی مهمیه، ببینید که از این کارم میکرد مهم نبود. اما گوش بدید، میگه که آیا ایشون دیداری با خانواده سلطنتی اینجا دارن، حالا هر کدومشون باشن، یعنی بابا یک کسی رو باغون باقی مهتر اسباش یکی گیر بیارید دیگه. اونم میگه که من نمیتونم بیش از این چیزی بگم و شاهزاده ولی تقویمشون خیلی برنامه فشرده‌ای دارن اینجا، ولی تو فهمیدیم که نه خیر، همچین تقویم فشرده‌ای هم نبوده و فرداش را میفته میره ایتالیا. البته من فراموش کردم بگم در بین این حاضرین در مجلس که آقای پهلوی براشون سخنرانی میکنه و میگه سلام خانم و آقایان، اینجا یکی نشسته، نگاه کنین، این کلاه قرمزیه، اینا از صفحه خودشون ورشتم و این کلاه قرمز روش نوشته، بذار یکم بزرگترش کنم، میبینینش این کلاه قرمزه که نوشته Make Iran Great Again، همین اون دور و بریاش هم که میبینین نصفشون ایرانی هن. خب اینا همه طرفداران شاهزاده هستن، در پارلمان سوئد نشستن و دارن با دقت به حرفاش گوش میدن. اما این کیه؟ بیاین ببینیم این کیه. برای اینکه او رو بشناسیم باید یه پیشینه برگردیم. در 11 آپریل اینا تظاهرات داشتن توی برلین، همزمان البته هواداران جمهوری اسلامی در فرانکفورت برنامه داشتن. باعث تأسفه، من متاسفم که در سال 2026 میبینم که در خیابونهای اروپا جمهوری اسلامی میتونه با پرچم خودش حضور پیدا بکنه و از رفتار سیاسیش دفاع بکنه. متاسفم که در خیابونهای برلین چنین تصویر ذلت انسان رو میبینم تحت عنوان اپوزیسیون ایرانی. این برنامه رو با هم ببینیم. من اینا رو البته چسبوندم به هم که در این تو رفتنشون شما این شباهت رو بیشتر اسم بعضی جا اصلا نمیفهمین که از تظاهرات برلین رفتیم به فرانکفورت. تمام درد ما مردمه این برلین. که این خاندان رو در مادرامون قبض کردن، خطا کردن، ولی بچه‌هاشون دارن توهین میدن. گوش بدین، کلمه به کلمه این شعر رو گوش بدین. خودش گفت این فرانکفورت این هم به این شاه بگید ببخش چه بدی کردی، ما را ببخش، ما را ببخش ای شاه خوبا، ای شاه خوبا، بنازم به این خاندان، ما را تصویر ذلت پیش خدا ندیدیم شما را، اما عاشقتونیم از این نشد. آره منم همون رفیق که جا زدم میونه را، برنامه شبانه و حالا ببین که پایین سرم ببخش حسین، اگر ردم کنی کجا برم، همه یک مرادی دارن، یک مریدی دارن. این مادر شهبانو غم زیادی حدمنش کرد، چی کشیدی مادر ایران، این همه زدیم بهش، این همه بد کردیم بهش، بد کردیم. بابا بنازم، بچت وایساده استوار برای ما که باباشو بیرون کردیم. منو به گریه های مادرم ببخش حسین، ما رو ببخش، پرچمو رو بگی بالا، بگی بالا، بگید ما رو ببخشه، ما رو ببخش ای شاه خوبا، سقوط انسانیت. پیش خدا در آسمان ببخش حسین، همیشه بخشش از بزرگتر است، ببخش
حسین باور نکرده رضایت خداست ببخش حسین ما وفاداریم سپاسگزاریم به فرزندت عکس شاهزاده رو بیا بالا آخ دمت گرم یه ارث برای ما گذاشتی که بتونیم جبران کنیم این دین تو دل ما نمونه پاینده ایران به چپ میگم به ملا میگم به مجاهد میگم نمیخوام بگم زن زندگی آزادی مرد میهن آبادی و نگم این دوتا در کنار هم قشنگه ولی کاملش میشه جاوید متوهمین غرق در ولایت پهلوی این یکی اونوریان هر دو از یک جنس. دیدین چی براتون آوردم که ببینین و ببینین و ببینند که ما دیدیم تهش دقیقاً با همون محتوا شما دارین یه مقدسی و پرستش میکنین، براش زانو میزنین، براش گریه میکنین، گریه میکنین. اصلا من گفتم بهتون وارد یه فاز دیگه شده این احساسات فرقه پهلوی نسبت به رضا پهلوی. این تیکه رو با هم ببینید. یا پشت پنجره من ببینمت جاوید شاه خواهش میکنم پشت پنجره هتل گرند هتل پهلوی در سوئد. این داره سوئد زندگی میکنه. خواهش میکنم اگه اون جایی به من یه دست تکون بده جاوید شاه دلم سوخت، یعنی دلم نمیخواست این صحنه رو نشون بدم، ولی وقتی خودشون آهنگ گذاشتن میگه لعنت بر شما که به ما رو گول زدیم. کیو میگی؟ ترامپ و نتانیاهوه یا کس دیگری؟ ببینید چه ذلت و استیصالیه اینا دارن. یکی هم پرچم زد. فاجعه است. میبینیمش یادتونه خمینی میامد بسه واقعا میدونم همتون اذیت شد واقعا به لحاظ روانشناسی شاید بسیار تجزیه تحلیلش کرد، ولی تحلیل سیاسی این قضیه اینه که این آدم ها تو جمهوری اسلامی بزرگ شدن، اینا با سفره ابوالفضل و یا حسین و نصر و اینا بزرگ شدن، اینا یاد گرفتن یک کسایی بیا ناجی وجود داره. ما با این وضعیت روبرویم، یعنی یه قشری، یه کسانی که تو این جامعه هستن و خواهند بود. واقعا جامعه موظفه آگاهی رسانی بکنه، باز تربیت بکنه، توضیح بده، امکانات بده، خدمات بده به این آدما. اما این خانومه رو که دیدم که فقط ما ایرانی‌ها نیستیم که با این مشکلات روبرو هستیم. مشکل مشابهی رو رهبر کره شمالی باهاش روبرو بود. اینا جمعیت این که دارن میرن جلوی پارلمان برای سخنرانی شاهزاده و این خانومه میگه که رفته پشت هتلش الان داره میگه بیا بیرون، این تصاویر اختصاصی به دست ولتاژ رسیده. چرا شاهزاده نیامد؟ چرا باید ما در جایی باشیم که خطر شاهزاده رو تهدید کنه؟ این مسئله است که باید اینا سوئدی حرف میزنن که مردم سوئد متوجه بشن. میگه که چرا شاهزاده باید در چنین شرایطی باشه که نتونه با طرفداران خودش بیاد و صحبت بکنه. من پشت اون هتل بارها داد زدم، ازش خواستم دستشو تکون بده، فقط یه دستشو تکون بده، ولی نیومد. شاهزاده باید به احساسات ما اهمیت بیشتر از این بده. درسته که امنیتش مهمتره، ولی باید با ما بیشتر ارتباط برقرار کنه. این همون ببخش ناراست. آره امنیتش مهمتره. آره به هشک این نیومدش روی سن و اون اتفاقاتی که در فیلم قبلی دیدین افتاد.
در ایتالیا، ولی خیلی سریع میپردازم بهش. یه اتفاقی که افتاد این بودش که رفت ایتالیا و طرفدارانش اومدن جلوی صحنه و این صحنه است که میاد جلوی پارلمان از این فیات پیاده میشه و میره به طرف جمعیتی که داره ازش استقبال میکنه. به شعاراش دقت بکنید. مرگ بر فاسد، ملا چپی مجاهد. دقت کردین؟ و ایشون براشون ماچ میفرسته. دیگه نه به ما بگین که ایشون نمیدونه. انقدر اینا میدونن ایشون میدونه که جلوش هم این شعار رو میدن. مثل جریان جاوید شاه نبود؟ اول میگفت نگین جاوید شاه چون شکل حکومت رو پای صندوق رای مردم مطرح میکنین، یعنی اینکه شما شکل حکومت رو تعیین کردین، اسبو نبندین جلو درشکه، صبر کنید، الان فعلا محتوا مهم نیست، شکل مهم نیست، الان مبارزه و جمهوری. حالا دیگه جاوید شاه اگه نگی هوادارش پدرتو در میارن. اینقدر حتی در رابطه با هواداراش و جاوید شاه و غیره بهتون بگم که به حدی پیش میره که اینجا رو داشته باشین. میتونم به شما بگم آخه من اینقدر فهمیدی؟ اون گفت من میتونم به شما بگم امروز، میگه آف کورس. خب فارسی حرف بزن مرد حسابی، اینقدر ادعای رهبری میکنی. من یه ویدیو گذاشتم اینجا رو گوش بده. اصلا نظره نه فرق رضا پهلوی اصلا حواسم نبود ترورم کردن که کامنت. شنیدین؟ داره بهش میگه که من حواسم نبود، نگفته شاهزاده، گفته رضا پهلوی. میگه ترورم کردن یا ترولم کردن، یکی این دو واژه رو میگه زیر کامنتا. اون میخنده. هواداراش ترورش کردن اینو فقط به خاطر اینکه نگفته شاهزاده. اون داره میخنده. میگه نه هرجوری دوست دارین، هرجوری دوست دارین. توی ایتالیا ولی یه کار دیگه هم کرد که من دلم میخواد بگم. در ایتالیا یه مصاحبه‌ای که توی مصاحبهش میگه è da 47 anni questo, 47 سال ecco پیشه که من perché il popolo iraniano si fida di me, ecco perché inneggia il mio nome, perché sanno و میدونن که من پای اعتقاداتم هستم، خلاصه این کشور رو میبرم به سوی دموکراسی و غیره. ولی ببینیم واقعا آیا رضا پهلوی 47 ساله داره مبارزه میکنه؟ ببینید دوستان عزیز، من بیش از 14 هست که دارم مبارزات خارج از کشور رو هم درش شرکت میکنم، هم رصد میکنم، هم دائم بهش برگشتم به خاطر نوع کاری که میکنم. روزنامه‌های گذشته و آرشیوهای گذشته رو ورق زدم. میدونم کی داره چیکار میکرده و کی. رضا پهلوی علالحساب سالها غیب بوده، اساسا مطرح نبوده توی صحنه سیاست. گاهی اوقات یه جایی شامی میخورده، عکس ازش مونده، مصاحبه میکردن این نشریات خارجی، تموم شد. ببینید خودش اما در این مورد چی میگه. این سند برای اونایی که میگن 47 سال زندگیشو برای ما گذاشته. یه زیرخاکی آوردم براتون که ببینید که داستان 47 سال مبارزه رضا پهلوی چیست. این برنامه ضمناً 20 سال بعد از انقلابه، یعنی 20 سال از جمهوری اسلامی میگذره. مصاحبه توسط نادر رفیعی شده. ببینید خیلیا بودن که به من این ایراد رو دائم میگیرن که چرا تو صحنه نیستی و وسط نیستی و جلودار نیستی و فلان و بسار. شنیدین؟ خیلیا به من ایراد میگیرن، یعنی همه میبینن فقط من نیستم ادعا میکنم، یا فروتنی خودش نیست که میگه من کاری نیستم، وسط نیستم. دیگران میگن چرا هیچ کاری نمیکنی؟ چرا هیچ کاری نمی کنی؟ توضیح اینو ببینید چجوری مردم ایران تأخیر میکنه. من واقعا اینو صمیمانه بهتون میگم، تا زمانی که من احساس نمی کنم که به عنوان یک ملت به اون درجه از فهم، شعور، قابلیت و تعهداتی که بایستی اخلاقاً و به عنوان مسئولیت که هر شهروندی باید داشته باشه برای رسیدن به یک جامعه اونطوری که مدعیش هستیم، اگه این رو از خود نشون ندیم سزاوار آینده‌ای بیشتر از چیزی که الان داریم نیستیم. فهمیدین چی میگه؟ در واقع میگه ما باید شعور، فهم، فلان رو به عنوان یه ملت از خودمون نشون بدیم. در غیر صورت این وضعیت همین خواهد موند، منم جلو نمیام. حالا اون فهم و شعوری که این داره ازش حرف میزنه یعنی این که زمانی که این جامعه انقدر صبر میکنم که این جامعه به چنان 30 سالی برسد که دوباره منو دوران قبلی رو قبول کنه، برسه به یه مقایسه، یه نسلی میاد که اون دوره رو ندیده و تصاویر ما رو باور میکنه، ما میتونیم بعد روش کار بکنیم.
این اتفاقی بود که به طور واقعی هم افتاد. دیدین که آقازاده 47 سال مشغول نبودن. ایشون داشت کار و زندگیشو میکرد و عکاسیشو میکرد و خوشیشو میکرد در سراسر دنیا، با پولی که همونایی که الان روی سن وایستادن در فقر و بدبختی یه سریشون بزرگ شدن، امروز اومدن میگن ما رو ببخش کم دادیم بهت، ببخش کم خوردی از ما، ببخش کم محروم کردی ما رو از این که بفهمه پدر من بتونه سواد داشته باشه. تویی که میگی پدران ما اینا رو آوردن، پدران شما رو نذاشته بودن سواد یاد بگیرن، نگوشته بودن یک کتاب بخونن، نه وقت آزاد داشتن که بتونن تفریح کنن، سینما برن یاد بگیرن، نه سینمای درست حسابی داشتن. معلومه نتیجهش میشه خمینی وقتی بابای ایشون برای بابای شما فقط مسجد میسازه. اما در عین حال یه دیدار خیلی مهمی داشت با یه کسی به نام اشکان خطیبی. گفته بودم که این ابراز احساسات از طیف‌های گوناگون و غیره داره واریز میشه به طرف اینا. گفتم یه حالت فرقه‌ای خیلی صمیمانه زیادی دارن، باید مواظبشون بود. این اشکان خطیبی اومد گفت وای، گفته بودم که چه شوق عجیبی دارم، ولی بالاخره 14 آپریل آقا رو دیدم، شرفیاب شدم به خدمتشون، نمیتونم احساساتمو به کلمه بیارم. از لحظه‌ای که وارد سالن شد من اشکم همینجوری ریخ رو شونه ایشون تا لحظه‌ای که رفت. و خلاصه از این ملاقات عجیب هر چی یادم بیاد به مرور مینویسم، چون نشون داد که همه چی رو یادش نمیاد از این ملاقات عجیب، و وقتی که خیلی احساساتی میشه حافظش کار نمیکنه. ما یه چیزی براش آوردم که ببینیم اشکان خطیبی قبلا چی میگفت. همتونم خوبه که اینو ببینید با من. اما خب مقطع سنی حساسیه. خیلی هاشون از طرف خانواده هاشون این تذکر رو نمیگیرن که شما دیگه الان تبدیل به یک خانم بالغ شدی و باید حجابت رو رعایت کنی، و کم کم یاد میگیرن. اگر برخورد قهری باشون نشه و یهویی حالت دستوری باشون برخورد نشه، خیلی سریع یاد میگیرن. شنیدی؟ منیپولیتیو. به هر حال این بچه حجاب شما باید منیپولیتیو سرش کنی دیگه اگه زور نکنی، و به هر چه بهتر که زودتر یاد بگیرن. چون خیلی هاشون بچه هم هستن دیگه، مثلا یه دختر 12 ساله یا 11 ساله، خب هنوز دقت میکنی نشسته اونجا داره تصمیم میگیره بر 11-12 ساله رو چجوری زور اونجوری نکنن، ولی وادارشون کنن که رو سرشون کنن. بعد میگن که ما خشمگینیم برای همین این فحشا رو میدیم. ما هم الان علی شما خشمگینیم. چی دقیقاً باید به شما گفت که نشستی سر یه بچه 11-12 ساله در تلویزیون جمهوری اسلامی داری تبلیغ حجاب میکنی؟ چی شد؟ کوشن اون هواداره سلطنت که بریزن سرت بگن تو همونی هستی که هواداری حجاب میکردی؟ فروغ کنانی بودتو جامعه شناس بودتو توضیح بده به ما چی میشه که این میان تو طیف شما به این راحتی پذیرفته میشن بدون هیچ نقدی. بیا توضیح بده دیگه، همش که نمیشه بگی شاهزاده تنها کسه. بیا یکم هم توضیح اینو بده، این فاجعه رو بگو که اشکشو میاد این دفعه میریزه رو شونه رضا پهلوی. چرا این رو اینقدر خوب هم دیگر رو جذب میکنن؟ بخشی از حواسش متمرکز گوش بدین و خب اتفاق خوبی نمیافته. یعنی هر چی زودتر این قضیه براشون حل بشه بهتر. یادتونه که بهتون یه موقعی گفتم مردان ایرانی اگه همکاری نمیکردن در این قضیه حجاب و سرکوب زنان در وجه غالب، نمیتونست جمهوری اسلامی این سیاست رو پیش ببره. اینه نمونش. اونایی که ناراحت شدین اون تیکر رو آوردین وایرال کردین، اینه یاران شما همشون، از مهدی نصیری تا بیگدلی تا بقیهشون تا نجات بهرامی و همشون همکار دستگاه جنایت و همکار دستگاه سرکوب زنان بودن. ببینید بقیه حرفاشو، ببینید با چه کراهت سردی داره راجع به پوشوندن حجاب اجباری به سر دختران 11 ساله و کودک حرف میزنه. با پادر میونه آدم هایی که به این هیت وارد بودن اون قضیه رفت شد و دستگاه اطلاعاتی دیگه هم اتفاق نیفتاده. نه قانون سفت و سختی اونجا وضع شد برای اون قانون سفت و سخت و اصولا مؤسسات آموزش که آموزش هنری میدن که موظف رعایت باشن حتی اگر سنشون بسیار پایینه، یعنی در مقطع کودک و نوجوان. همه چی حل شد و پیروزی اشکان خطیبی حالت محور دیگه تحریک نمیشه. اون 11-12 ساله همه دیگه باید حجاب کنن که امثال اشکان تحریک نشن و گناه کنن. و اما ماجرای حملات سپاه قدس به
اماکن و کمپ های سازمان های کرد در اقلیم کردستان که باعث کشته شدن بیش از 10 نفر شده تا الان و زخمی شدن عده بسیار زیادی، نگرانی های بسیاری رو توی جامعه ایرانی ایجاد کرده. من فکر میکنم با توجه به نوع سازماندهی که سپاه ایران داره و مسئولیتی که برای سپاه قدس گذاشته، به خصوص در زدن نیروهای کرد و حمله به اونا و از آغاز جنگ این سیاست رو به طور مستقل این بخش سپاه شروع کرده و داره ادامه میده، من فکر نمی کنم که این فرصت طلایی رو اینا از دست بدن برای اینکه بتونن یک تصفیه حساب جدی با جریانات کرد بکنن. من امیدوارم که هم دولت‌های اروپایی به این مسئله توجهشون جلب بشه و هم جامعه ایرانی در این رابطه عکس‌العمل نشون بده. به نظر میاد که قصدی برای توقف این روند وجود نداره و اما ببینیم پهلوی چی میگه در این رابطه. وقتی که من میگم کشور ایران، هر کدوم از شما مالک کل اون مملکت. از این فرصت استفاده بکنم و درباره همین گروه‌های مسلح و تروریستی صحبت بکنم. ببینید داره راجب سازمان‌های کرد حرف میزنه که با یک فراخوان 5 سازمانش یا 6 سازمان کرد تونستن 110 شهر کردستان رو به اعتصاب بکشونن، یعنی با یک فراخوان ساده. یعنی داره راجب این نیروی زمینی این جریان حرف میزنه با چنین بدنه اجتماعی. بعد واژه‌هایی رو که استفاده میکنه هم واژه‌هایی است که دستگاه امنیتی اطلاعاتی راجبشون میگه. و رضا پهلوی پدر ملت ایران، رهبر انقلاب ملی، نشستن اینجا دارن گوش میدن. میگه اینجا تخمم گذاشته بودین؟ به نوعی مردم کردستان رو گروگان گرفتن. گروه مسلح تروریستی ضد کرد به خاطر گروه‌های مسلح تروریستی ضد کرد. خب شما اینا رو بگی قاسم سلیمانی این حرفا رو میزنه. همین الان برو مجتبی خامنه‌ای میگه، بارها اینا رو گفتن. خود علی لاریجانی هنوز زنده بود تو همین در حین جنگ گفت همین حرفا رو زد، گفت گروه‌های مسلح ضد کردی تروریست فلان و تجزیه طلب. حالا اینا الان اینجا نشستن به دیدار پادشاه، رفتن اعلام رعایت سربازی کنن. مردم از قشر ضعیف اقتصادی میان و راحت میتونن با یه هزینه کم اینا رو جذب کنن. در واقع داره اتهام میزنه که این احزاب کردی با پول اینا رو، این آدماشونو میخرن. یعنی داره مردم کردستان بهشون توهین میکنه، میگه اینا قشر ضعیفن، این نیروهای کرد اینا رو میخرن. خب مرد حسابی اگه اینجوری بود که جمهوری اسلامی زودتر از تو این روش یاد گرفته بود. چجوری شما به خودتون اجازه میدین به در و همسایه و فک و فامیلی که با این احزاب تمام این سالا همراهی و همیاری کردن و پشتیبانشون بودن چنین حرف بزنی؟ حالا شاید در مورد شما صدق میکرد یه پول بلیطی و پاریس و بالاخره هتل و اینا، ولی اینو بس ندین به همه کردا و همه. شما این کارو کردی، تموم شد و رفت. آدمایی که سالهای سال با همکاری سپاه و گروه‌های مسلح مواد شیمیایی وارد ایران میکنن، تو آشپزخونه هاشون قرص. دقت میکنین؟ داره یه قاچاق مواد مخدر و مواد شیمیایی و قرص ها و غیره رو نسبت میده، معلوم نیست به کی، ولی انتخاب کننده برای این ویدیو انتخاب کرده، گویا داره راجع به احزاب کرد حرف میزنه. دقت کنین؟ اون شیشه و این چیزا رو دوباره همون مسیر برمیگرده میره کشورهای منطقه. از بعد تأسیس این نظام خب تبعیض آنن شروع شد. تبعیض جنسی، تبعیض آره همه اینا هم آنن در 22 بهمن 50 که الان لیسانس داریم تو. چنین تصویری بعد از اینکه نیروهای کرد توی پارلمان اروپا نشست داشتن، نتیجهش اینه که پهلوی چنین عکس‌العملی نشون میده. در بلژیک سعید بشیرتاش دقیقاً میگه دعوت به رفتن به اتحادیه اروپا رو این بابا نپذیرفته چون میخوان تنها بره و بگن به عنوان رهبر انقلاب. ببینید دوستان، اینا که اینقدر میگن صدای مردم ایران باشی، من همه جا میروم که صداشون باشم، اینا اون صندلی صدا براشون مهمه، برای همینه که نمیره اونجا صدای مردم باشه و به جاش تعیین تکلیف میکنه که من اگه به عنوان رهبر انقلاب دعوت نکنم، تنها رهبر و تنها هم دعوت نکنیم، چی میخوایم ببریم پلو هجری و نمیدونم مهتدی و کلا همه کسانی که اونجا بودن، بعد منو بشین؟ نه، من میخوام صدای جدایی باشم و تکم دعوت بشم به تیتر رهبر انقلاب. و طرفدارش افشین الیان که قراره در اون کمیسیون تدوین به اصطلاح قواعد عدالت انتقالی باشه کنار شیرنوادی و چه واقعا ببخشید امامزاده هایی میخوام اسم بیارم میفهمم، ایرج مصداقی، این ببینین راجع به کردها تبعیض دیگه وجود نداره. کرد و ترک و عرب از حرفا و ایرانی شهروند دوست داره، بله افتخارم بکنه به کرد بودن یا به عرب بوده، هر چیز به اصالت اون مسئله نیست، ولی شهروند ایرانه، تحت قانون، تحت حمایت قانون هستی.
یه مهسا امینی اسمش، یه خانومی رئیس جمهور بشی، ما باید بگیم نه نشو. کلاشینکوفیا میگن نشو، تو کردی باید بیای تو ده خودت بشیدی. میخواد رئیس جمهور 90 میلیون 100 میلیون انسان بشه. نظام پارلمانی پادشاهیه، خب نخست وزیر اون کشور میشه. نه نشو، بیا بشین تو همون سوراخ بالای یه کوه با کلاشینکوف با عکس استالین و اینا، با این مردای سیبیلویی که اونجا میچرخن همه، با اینا بشین صحبت بکن. اون خوبه، اینجا نرو. علیرضا کیانی این داره میخنده به قیافه‌ای که اون ترسیم میکنه از مبارزین و مردان کرد که سیبیلوه، عکس استالینه فلان. یعنی آنچه که مختصات یک دوره مبارزه است که مسلح شدن برای دفاع از خودشون، که با این لباس نظامی در مجامع ظاهر شدن و غیره، این اومده به عنوان یا رفتن توی کوه، از دست دادن خانه و کاشانشون، بمباران 65 روستا رو ایشون چه میدونه، و کوچ اجباری مردم کردستان در اون سالها، و اصلا همین که هی دائم به طرف مرز رونده شدن تا اینکه مجبور شدن در اقلیم کردستان امروز اسکان گزیدن. اینا رو همه رو میان به این شکل تحریف میکنن و یه جوری نشون میدن که مردم کردستان یه سری آدمن که دوست دارن تو کوه زندگی کنن، سیبیلاشون هم اینجوری میکنن. این دخترها، این مهسا امینی هم که میخواد رئیس جمهور شه، آخر هولش ندیم بره دوباره تو کوه کنار این سیبیلوها. جواب اینا رو کی باید بده؟ دلم میخواد بگم که با وجود این حرفایی که میزنیم در رابطه با اوضاع، وضعیت جنگ، آتش بس و غیره، ولی مردم دارن تلاش میکنن به یک زندگی نسبتا عادی برگردن، مقاومت رو از نو شروع بکنن. بسیاری دستاوردهایی که از دست دادیم متاسفانه به دلیل فضای جنگی و سوء استفاده جمهوری اسلامی از این در واقع فاکتور دشمن خارجی و خطر گسترش جنگ و غیره، عملا این جنبش ها رو به عقب رونده من فکر می‌کنم. ولی فضایی که ایجاد شده دقیقاً فضایی است که مردم دارن متوجه میشن دروغگویان، شارلاتان ها و کسایی که در عرصه سیاست داشتن رویه کلاهبرداری همیشگی رو پیش می‌بردن، به میزان زیادی صفندی‌ها داره دوباره از نو صورت میگیره و به این معنی به نظرم اهمیت داره که ما بحثامون رو با صدای بلند توی رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی مطرح بکنیم. سکوت جایز نیست. با پخش کردن نظرات خودتون، با نوشتن در مورد موضوعاتی که بهش علاقه دارین راجبش بحث بشه، کمک بکنید که فضای سیاسی و گفتمان سیاسی رادیکال، انقلابی و به نفع مردم رو پس بگیریم و این گفتمان زد و بند از بالا رو بهش پاسخ بدیم. به همه خسته نباشید میگم. مرسی از اینکه تا این لحظه ولتاژ رو دنبال کردید. امیدوارم این برنامه رو دوست داشتید که اگر چنین است برای دوستان و گروه های واتساپی و غیره بفرستید. ممنون میشم. اگه نقد و نظری دارید بنویسید و در پایان مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.